همیشه همه خانه توی خانه باشه داشته باشه برادرشون همه داخل دست دولت نه اون نیست. سونم میاد، سر هر سونم. هوتون خونه. داده خونه اجازه من هم وقت خونه سوار. خود کسی نات سوار. باید چهل نمیشه. خیلی مبارکی کلامش مبارکی توی کاش خدا جان همه عروس وقت شده توجه میده عروس پشوهی شدن دوبار وانی کنن اکسیانت خدمت شده کنن خدا جان همیشه همه خانه توی خانه مراد خانه شده اینا رو دوستان بر توی فرزندان ما نوری دیده تاجی سر عالی گوهر مهمان ما با امید و آرزو ما توی برپا کردیم چهره شاد شما نوری است در چشمان ما سرسخن از بنده مومن السلام علیکم است این عادت از اولاد و اجدادان ما هر کی گوید این سخن خصلت آدمگری است در سلامم را قبول کردید و علیکمش از شماست السلام ای دوستان معتبر هر کدامت همچون فرزندی پدر چون قدم در بزم ما بگذاشتید گشت معلوم ما را حرمت داشتید السلام علیکم پدران عالی قدر مادرای جگربند خویش و تبران یار و دوستان حد و همسایه آن شخصانی که امروز به مراد و مقصد با نیت پاکیزه در این عائله بسیار بزرگ در این عائله بسیار بمیر محبت این دو عائله که امروز با هم خدا شده عائله سفر بیکوفا عائله قیوفا که با همه یک فرد مردم ناحیه خراسان و بیرون از آن این عائله ها معبود است و امروز دبلا جوار برادری عزیزمان جگربند عائله قیوفا دامادی عزیزی ماست و نگار بانو خواهر کشیریم که خود از یک اولاد و اجداد بزرگ است امروز به این عائله همچون فرزند قبول شده و هر یک شما را به این بزم و تنتنه خوش آمدید میگم
فرمودن که اکیر جمع آمد و اکیر سید احمد ای صاحبی توی تخت و دولت به شما ای پدر این زمزمه و مهر محبت به شما یک توی کلام کردید رحمت به شما اول سخن کم نگردد لطفی الله عزیز و امروز به تقریبی دولتیار دادرک عزیزی ما برای شیرین و شکر انداختن معرکه ما و شما بلبلی شهری دوشنبه مردی خدایی که مکت الله خانه خدا را زیارت کردن حاج فریدین بازار با تمامی رامیشگران باید بدرستان رقاصهای خوشکران و گروه امتیاران و شیرینکاران تعبیر ما و شما را شاد و بالیده می‌گردانند. و این لحظه با آن قانونایی که ما پیش گرفتیم و امروز بر یکی ما به شما معلوم است وقت غنیمت است داماد عروس را برای چند وضعهای به این تحت شاهانه می‌خوانیم. خوشبختی با صفاست اینجا دردی همه را دواست اینجا ضیافت‌های زمانت دور بادا گویا که نظری خداست اینجا. شما Давай, шире бахлафе, воye tobu kadın. Ola şav başım oldu. Ho, eşi çini kokası. Yo, hayko.